میفرماد استغفار کن غم از دلت میره. چرا؟ خدا خوشش میاد دیگه. ان الله یحب التوابین. آفرین پسرم، حالت خوب میشه، غم رفت. اگه استغفار کردی غم از دلت نرفت، یعنی داری خالی بندی میکنی. بگرد گناه تو پیدا کن، اعتراف کن بهش. آخه بعضی از آدم‌ها یکی دو تا گناهو تو مشتشون میگیرن، قایم میکنن، بعد این یکی دستشون رو به خدا نشون میده، خدایا ببین من همش خالی، نه سفید، هیچ چی نیست، همه رو ببخش. اون دست چی قایم کردی اون پشت؟ نه اون گناه نه، این باشه، اینو اصلا نمیخوام استغفار کنم، اینا بقیه‌اش همه اینا رو غلط کردم. خب اون دست تو چیه پشت سر نگه داشتی؟ اونو بیار بیرون. نه اون باشه، من اون نمیتونم کوتاه بیام، من نمیتونم از حسادت نسبت به فلانی کوتاه بیام. بقیه دروغایی که گفتم، غلط کردم، نمازایی اون به سر جاش باشه، اون تا پدرشو در نیارم من کوتاه نمیام. والله ما ینجو من الذنب الا من اقر به. به خدا قسم نجات پیدا نمیکنه انسان از گناه مگر اینکه اقرار بکنه بهش. اگه استغفار کردی غم از دلت نرفت، یعنی داری خالی بندی میکنی. بگرد گناه تو پیدا کن، اعتراف کن بهش.